مرباریه دودون مرباریه کوکی زری چکه مرگ بخوری شما دلم زخمی کاریه یک یار ما نمیشه یک یار ما نمیشه یک یار ما نمیشه یک یار ما نمیشه اشتنی گیله مصب باشان اشتنی عباس خوبی بخیری گوسپنداتو به بانجونا را چکه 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 نکو سنگ گندیه و اگه بخوره خدای نکرده گوسپند سرکی مرگ اینا بخورم داد و رد از اینا برفتن که بانجونا اینا یوار کنم اشته مگسا گنده داره عباس یک زحمت به اشرفه بفرما همسایه ما مستی خب مادر ما گفتم برو پیش عباس از اموی زما که خوش که درختکای اینا تپ خلا گندم از اینا که کمک بده خاطری که آتش دندور داریم ما نون پخته میکنم چی بودم؟ از اموی زما از اینا ها چی کار کنی؟ مادر ما بیلشته خیلی گرمه بگو دیگه مگسا گنده داره چکه هیچ برگه به فجر بخوری به تبانجولا چی بایی شت بفهمن دیگه خوب خوب گیلک گردن اول بشه پرم مگس مرقشه من گرمی مردم تو هم مگسا کمی از ایمی زما خو از ایمینا مدر ما گفتن اون پخته داریم به عباس بگو اینا کار بده با ما خاطر یک بغل خاطر ما میرم از ما تر حال کمی فن از اینا بشکنم تر خانا انال گیلک جمعه هم کار داریم اینا گردن ما با واسه کاتش میکنه همی تو دودی نمیکنه که همسایا مگر تو گو ها چیکار کنم پس یک کار که گیلک از اون طرف یک بغل به خوب بگی بیشتر نگه خوب خاطر ما هم کار داریم ایگه از اینا یک بغل به خوب بگی از این دبلا خدا عباس بن پیاره که تو بیامرزه بم قبر پیار تو نور بباره چی میگی تو؟ پیار میشته بیام پیار زنده یه نه ای پیار تو نمیگم تو من چون گلیا خود پوشی خوردی چی گفت چه کار شده ما که دو تا پیار ندارم یک پیار دارم او هم زنده یه او هم زنده یه شکو تو میگی پیار دویه دیگه تو نه ما ای پیار تو نمیگم خب پیاره او پیار تو میگم مام آدم خانه خدا بیامرزه میگم اون که چی میگی کمی تو با چی تربیه کرده و چی خوبه خدا بیامرزه پیار ما زنده یه تو دیونه شدی ما دو تا پیار ندارم یک پیار دارم ماما جو سیکو تو خب عباس بله ماما شاگل که هست پیار تو نیه تو دیوانه شدی کی میگه کی نیه گردن و بند بشه پیار تو نیه ماما شاگل عباس پیارک تو خدا بیامرزه اونک معتاد شد بفهمیدی ما خورتکی کلون کده اشته پیار منیه تو البته خبر نداری نه تو دیوانه شدی چه کاره ما که خبر دارم یک پیار دارم شکر زنده یه میگه ما پیار کجا بردم ماما شاگل پیار تو نیه پیار تو ماما آدم خان بود اسمی آدم خان بوده معتاد شد شیشه میزدی تو شیشه میزد دیوانه شدی گردن و بند باشه تو بپرسک ماما شاگل پیار تو نیه پس کی بپرسم تور به فرزندی دادم مادر تو هم بره به خوشی کرده هستی کی میگی گردن و بند باشه اگه لنگم دروغ بگه نه پیار من اومده که پیار من کی نه پیار تو آدم خان نمدش پیار تو آدم خان نمدش تک معتاد شدی بی تک خراب کنه تا اشغالا بودک آخر یک روز برتن دیدم به زیر درختا به تباخچه همون جگاه خراب کردن علمی تو باد کرده بودک علمی تو باد کرده بودک بمرده بودک معتاد شدی بی مادرک تو برفت مادر تو میگفتن شیر میخوردی از شیر تو رو کرده بودم چوشک میچوشیدی تو چوشک میچوشیدی تو رو بدادم به ماما شاگل دادم تو بپرس اگر کمر بفروختم ولی از اینا نه همین تو خالگک مادر تو که برفتک بره به خونه چون به کدو به خیالم بره به طرفا با اقصار به کجا کدو کشورا بره بابا خوب بپرسم اجن تو راست میگی یا درو حقیقت است شما بپرسم برو اونور دارم خویزم آیا بغل وردم تو چه کاره دیونه کنه شدی اونو بپرس تو با بگو بابا من بچه شمانم اصلی شمانم تو نی
عباس شوخه خواب اخبار بخیر. راست نباشه. چه میگی پیار تو معتاد بوده بمرده پیار تو دیگه یه تو سعی که تو یه ازو وقت همه دروغ میگفتن حالا من کلون شدم مردم همه میگه تو چه فلانی نی خدا این گپ روز باشه دیگه یک دقیقه این سرا بس نکنمه بابا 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 منم بابا بابا یک دقیقه وقت خیزیم بشینیم ممنون همیشه بچین چی حال داری بخیر سلامتی بابا زنده باشی جان گپ دار چی گپ داری بابا جو هر گپی داری بعداً بگو وقت برو هم یک ترمزک چای بیار که چای میخوریم بچین برو بیار دوست بله آفرین برزه گلاس چای خودتو برز گلاس خود خورم خوب باشیم چی گپ داشتی بگو چیز میزی میگی هر چیزی کم بود داری بگو نه درست چی کم بود ندارم من صبح یک گپ شنیدم بابا شما هم نایدم که برای شما بگم آنه امی گلک برای میگه که ای پیار تو نیه تو دیگه پیار داری چه کار پیانه بو امی گپ برای ما بگیر من کار ندارم ما امی گپ بفهم که چی گپه کی میگه گلک میگه ها گلک اشتباه میکنه این گپ میزنه بچیم تو از اون خورتگی که به منجی هستی هر چیزی که خواستی من با تو مهیا کردم بستوندم اینا دروغ میگم تو بچه منی یک که بچه همین خونه ای با می چی کم بود ناردیم و هرچی خواستم بخیدیم همین گپ ما مایم که بفهم من کار ندارم همین گپ بریم ببین که چی گپه هیچ گپی نیه بچیم هر کس که این گپ به تو زده اشتباه گفته این گپه هیچ وقت به دل خود گپار نگی حالا می گپ چی به ما نمیگی تا کوچه بریم هم میگن که تو پیار تو نی اما آدم خان پیار تو بود معتاد بود بمرد چه کار فلانه حالا می گپ ما نبگین که ما بفهمم سهل که بچیم این گپا نیه اگه این گپان باشه از بچه واقعی من تو رو بیتر جمع کردم به منجی هر چی که بوده به اختیار خودت بوده تمام خونه و زندگی و مال و درهیم به اختیار خودت بوده خوارک تو هم کنه عروس کردیم بره پشت بخت خوره خود چرا می گپ برای من نمیگین
سعی کن بچه میگه حال من با تو میگم خوب خب حالا اول که اشتباه کردم اینا این گپ زدم من ماستم که این گپ همیته بمونه تا که کلون میشی این گپ بمونه از این گپ با خبر نشی حالا که این گپ زدم راست میگم پیار تو بچه کاکام بود تو نواس کاکام میشی او خدا بیامرز 13 سال پیش فوت کرد بمرد او به مرض اعتیاد دچار شده بود معتاد بود یعنی خداوند بیامرز فوت کرد بمرد هر کار کردیم که ترک و او رو ببردیم میبری بر مونتا نشد دیگه ترک نکرد متاسفانه فوت کرد یعنی او که فوت کرد تو خوراک تو یکه به همینجا برای ما موندیم ما تو همگی به خارجی بری بر رفتم خوراک تو رو عروض کردیم برای پشت بخت خو تو همینجا بموندی فقط عین بچه اصلی ما هیچ فرق نداریم چون که از رگ خون مانی تو هم نواس کاکا گفته میشی پیار تو بچه کاکا بود هیچ فرق نمیکنه تو از او وقتا بچه خورد بودی ایگه پار از او خاطر من نگفتم برای تو گفتم باشه ایگه پا همیته بمونه حالا که ایگه پا بالا کردم و زدم اولو که اشتباه کرده گیلک من فکر ازیر دارم من برم به سر زمین یا دم خونی و فکر ازیر دارم شما چرا از اول ما نگفتین این گپ بابا حالا ما کلون شدیم برای ما میگین و چام تا کجا ما تانه میده چرا تانه بدم آخه تو از اون خود ما بودی میراث ما بودی برای ما موندی همین جا هستی همین خونه و زندگی و دره همه گستونه ما خو کسر ندارم خورد بودی تو رو فرزندی وردشتم پیرک تو فوت کرد مادرک تو هم عروس شد برای پشت بخت خو خورک تو هم کلون شد او رو عروس کردیم او هم برای پشت بخت خو حالا تو موندی و همین خونه تو رو هم به خیر نمزاددار میکنم کم کلونتر شی همین بسته مال و دره همه گه خودتونه هیچ فرق نمیکنه جانمه به حرف مردم نکو همین خونه و زندگی از خودتونه هر کس که میگه بگو اشتباه میکنه دیگه گپ بگو نزنه مال بیروشون گلاس چای خوب بخورم فکر گله کردم دارم ایت فساد پیشی به هم هر جا میره کسی میبینی به هم مندازه و یک گپ تیار میکنه بابا جان بابا خوب من که این گپ بپرسم که این مادر من چه بده به شما جانمه مادر تو که عروس شد برا به پی بخت خو اگه تو رو هم خودی خو میبرد به زیر دست پیرندر تو روا ندیشت چون که به زیر دست پیرندر تو رو مدام من میتونم مثل بچه خاصی خو نماست تو لط و کوب میکرد تو دو میداد من که هستم قومی داریم ما باشم پیار تو بچه کاکام بود تو نواس کاکام میشی این بچه اصلی من هیچ فرق نمیشی یعنی ایت معلوم میشه که شما پیار حقی منی نیه و من تو از پیار حقی تو هم بیتر به تو رسیدگی کردم ماماتو تو ریاله کردم به خارج رفتم کاکاتو به خارج رفتم ایبر رفتم فقط هنه تو از اون روزی که چی کم بودی دیدی هر چی که خستی من برای تو بستندم هر ناز و نعمتی که بوده به منجی به اختیار تو بوده این گیلگی گپ زده من فکر ازیر دارم تو گلاس چای خوب بخور من حالا برم من فکر ازیر دارم این فساد پیشه این غیر از به همین دزی دیگه هیچ کاری نداره نه مگرم این جلوه ازیر بگیرم که باز نه شما نه یادی خیره با دوباره یک گله بهو نده مگرم برم همه جا باش بشین نه اگه ما بگفت ببین تو دروغ میگی خیر حالا یاد فعلا نمیام من نصیحت میکنم خدا جنگ و جنجال چیزی نمیکنم آفرین بچیم انا گلاس چای خورم بخور تو سکی تو آدم کلون تالک به می گپ نگفت پیش ما قایم کردم ما رو ویستند سال که برسیدم مال خبر شدم خیره گپی نه خیره